سلام سارم گیمر هستم. چطورین؟ خوش اومدین به یه ویدیو دیگه، یه ویدیو جدید. امیدوارم حال دلتون خوب باشه. اومدیم با یک تبلیغ خیلی خفن و خیلی هم کوتاه. بله دیگه. از چه سروری؟ شاید بگی که تو حالا دیگه برش کن. اومدم از سرور دت یا همون چی بهش میگن کوکولند. از سرور کوکولند، یعنی از کوکولند یک تبلیغ براتون انجام بدم. امیدوارم خیلی ویو بخوره و لایک و دنبال یادتون، لایک و ساب یادتون نره و بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. و بله، من از جای اسپان شروع میکنم. جایی که اسپان نشین میتونید یک جای خیلی خفن رو ببینید. اول سرور یعنی کسایی که بازی میکنن، بیلدرها اینا رو ساختن. همونجوری که من چقدر قشنگ ساختن. اونم اسکلتونه، خدای قشنگ ساختن. اینجا هم داره ساخته میشه. تا زمین ها پر نشده بدو اینجا بگیرین. فقط آی پی سرورم آخر ویدیو میام براتون میذارم و داخل اینجا میبینید که مال خودشه دیگه. فقط داخلش چیز جالبی نداره. چی؟ دریاست. اوکی دیگه. منم حالا مینی دارم بدون رنگ پرواز میکنم. تعجب نکنید، دارم تبلیغ انجام میدم و خود ادمین داده بهم برای چند دقیقه فقط. و میتونید بله دیگه، صاحب سرور درت، امیر درت، میتونید امیر درت رو ببینید. اوکی آقا، میخوام اول از شهری که مال درته و کوکولند شروع کنم. بله، چقدر بزرگه. تو این زاویه ندیده بودم تا حالا. نبینید من هیچی ندارم و چیم، اکانت جدیده. میتونید ببینید چه شهر بزرگ. فقط اینجا هم باگ خورده. اینجا رو درست میکنیم و شهر رو شاید بزرگتر بکنیم. میتونید شاپ ها رو ببینید. بله، چه شاپ های قشنگی داره. آقا این شاپش بسته است، ولش کن. کلیم متاسفانه تو دارم که. و میتونید خونه‌های قشنگ و زیبای شهر رو ببینید. بله، چقدر زیبای این خونه‌های شهر. اولین خونه‌ای که بهتون نشون میدم و میتونید خونه‌های زیبای اینجا رو ببینید که خود کسایی که اینجا زندگی میکنن داخل کوکولند شهر درت ببینید دیگه چه جای قشنگه این قسمت. ولی اون طرفایی که هم خراب فرو به خاطر باگ، که باگا برطرف شده اصلا هیچ مشکلی نداره سرور و داریم دوباره درستش میکنیم. میبینین که تو چجوری اینو ساختی. چه خونه‌های قشنگی میسازیم. هنوز خونه‌اش تکمیل نیست یارو. میتونید شهر رو ببینید دیگه. چی عرض کنم خدمتتون؟ شاپ. بله، شاپ ها. از اول یه نمای دور بگیرید از این شهر، از این بالا بریم و این چه درخت بزرگه ولی همشون هست. و یک ساختمون هم داره اینجا ساخته میشه. کلن داره ایشون هم داره ساختمون میشه کلن این درختم. و میبینیم که این، گفتم دیگه، این قسمت وقت داشتن باگا رو برطرف میکردن که هم خراب شده. هیچ مشکلی نداره. خونه خودم به فنا رفته. بله دیگه. حالا مال اکانت قبلیمه که بعد آن کلیم کنم اینجا رو و درستش کنم. میتونید ببینید و بریم سراغ. از ته شروع کنم بهتون نشون بدم که چه جوریه و شما سروایولید کلا. اینجا رو که بهتون نشون دادم میتونید ببینید چه نمای قشنگی داره شهری که داخلش اسپان میشید. این خونه مال خود درته، یعنی همون صاحب سرور و کوکولند که خونه قشنگی داره و اون آی پی 7 که براتون میذارم حتما. این خوب کل شهر بود. فقط این قسمت های شهری که هم داشتن باگ برطرف کردن خراب شده دیگه. گفتم بهتون یکی شاب و 2 تا شاب خیلی بزرگی شهر اینجا هستن که میتونید ببینید دیگه. و خودم هم اینجا یک
جا دارم که 5K میگیرم و 5 دقیقه میتونید به این داخل فارم و پول در بیارین. خودم هم 1,100,000 تا پول دارم. بله من عکسشو با اون کنار براتون میذارم. دیگه میریم بیرون از شهر که بهتون نشون بدم. اینم مال درته دیگه. آره فکر کنم مال درته. اینم اوضاع از اون یکی شهرهایی که چه خونه قشنگه. برگام. اگه دلتون میخواد میتونم براتون همیشه از سرور درت که بازی میکنم و کوکولند که بازی میکنم براتون ویدیو بذارم. داشه چرا این داره به الله اکبر. چه خبر بوده اینجا؟ 2 روز نبودم داخل سرور. وا چه کارایی میکنم اینجا هم که قراره فکرم پیست مسابقه بشه. آره و میتونید یک قلعه زیبا رو ببینید و با شالکرها. یارو خودش هم ساخته. بله دیگه میتونید برید بیرون از شهر. خب ببخشید من یه لحظه. اینجا هم زمین صافه برای اینکه شما راحت تر بتونید خونه بسازین دیگه. ولی اینجا قراره بیلد بکنن و منم خودم قراره یک بیلدر بشم و میتونید جایی که من قراره بیلدری کنم و بسازم خونه و اینا خونه بسازم. چه قلعه قشنگی من اینجا نیومده بودن. اینم تازه ساختن دیگه. بله میتونید قلعه ها رو ببینید چقدر شهر داره و خونه‌های زیبایی داره کوکولند. بله جای قشنگی ساخته. یارو بیلدر بوده همجوری ساخته. خیلی قشنگه. برگام خیلی قشنگه واقعا. حسین نرم تو تایشو برم. بعدا اگه خیلی دلتون میخواد واقعا میتونم براتون از این سرور ویدیو بذارم. و اینجا هم قرار شهر کامل بشه دیگه. نیمه کار است ولی یه قشنگ میشه. خدایی قشنگ میشه. و بذارید زمین خودمون بهتون نشون بدم که با کیمیا جان. بله با کیمیا جان با کیمیا داریم اینجا بیلدری میکنیم و یک زمین صاف درست میکنیم برای اینکه چی بسازیم دیگه. اسکین بسازیم و یک کارخونه لباس بسازیم و لباس تولید کنیم. لباس های باحال. واسه یه لحظه قبل از اینکه ادامه ویدیو رو بگیری بکن کلیم اکانت قبلی من نمیتونم اشکال نره. یه دونه از شاپ میخرم ازش. ما فارسیه چرا ما مارکت نه مارکت اسلش مارکت. اوکی اینجا بود. یه دونه تخت بخرم اول. بگین چرا حالا خواستم این کار رو انجام بدم. خب بریم ادامه ویدیو با همین. چیکار کردم نه این با این وضعیت. خلاصه که اینجوری و یک سرور خیلی خفنه. و اگر نمیخواد اینجا یارو یه آدم میموندید چرا رفتین؟ این چیه شما ساختین؟ آقا اینجا رو ول کنید. بعضی خیلی چیزای سمی ساختن. شما میتونید به اگه اینجا رو دوست دارید میتونید به این جای دور و خونه بسازید و اینا. لطفاً هم حمایت کنید و به خاطر فقط من و به خاطر اینکه از سرور کوکولند حمایت بشه من آی پی سرور رو براتون الان میذارم. این بالا یا میذارم اینجا میذارم دیگه. همین بالا میذارم. این بالا میذارم. اینجا الان میاد. شما تا 10 بشمرید میاد. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 بفرما اومد. اوکی دیگه ادیتور بذار دیگه خودت اینجا. ادیت بذار خودت اینجا آی پی او. و دیگه خلاصه این دیگه این قسمت از شهرم شما بیخیال بشید چون خودتون گفتم دیگه اول ویدیو بهتون. خلاص که امیدوارم حمایت بشه از این سرور و از منم حمایت بشه و بیاین داخل سرور. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا یه ویدیو دیگه بدرود. خداحافظ. Give it to you. Fuck, wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real.